یک روز تا یک نقطه جای آمدیم، گفتن راه بند شده دیگه، راه سالنگا کارا شروع شده. باز ما از یک مسیر دیگه رفته بودیم، هرچی بالا بریم. نه بالا هوا سرد شده میره، از این سرد بالا شده که میره؟ میری سرد شده. تونل خیلی سرد است. تونل خود در گرمی سرد است، ولی خب برف است سر تونل. آل از کابل آمدیم. بله. خانه کابل است یا سمتای مزار است؟ مزار است. ماشاءالله. کابل چکر رفته بودین؟ نه از دبی اومدم کابل، از کابل هم دیگه بخیر طرف مزار شد. بالاخره به یک نقطه جای خود رساندیم که امن احساس کردیم خدا. به نام یاد خدا، با عرض سلام وطندارای خوب و بیننده خوب تلویزیون آریانا، کسایی که گزارشات ما را از طریق یوتیوب تلویزیون آریانا هم تعقیب میکنن، همه شما نازنینا را خوش آمدید میگم. حتما نوشته پشت سر خواندین که ولسوالی سالنگ است. خود گفتین در سالنگ این رقم رفتین. هوا سرد هست، این طرف ها شمال داره و دوما در چند روزه که بارانای متواتر شد، طبعا یک سلسله در بعض جاها در بعض نقطه ها برف هم باریده، هوا را دیگه هم سردتر ساخته. بر صورت ما از کابل حرکت کردیم و نیت سفر داریم که بریم بخیر تا مزار. دوست دارم از همین مسیر راهی که ما میاییم صحبت‌های وطندارا را از همین کابل تا خود مزار داشته باشیم، قصای وطندارا را. ما پس از اینکه کار سالنگا شروع شد دیگه نامدیم. اولین باری که کار شروع شد امو زمان یک روز تا یک نقطه جای آمدیم، گفتن راه بند شده دیگه، راه سالنگا کارا شروع شده. باز ما از یک مسیر دیگه رفته بودیم، مثلا یک مسیر طولانی و از مسیر خاواک رفته بودیم. اما حال موتران نوبتوار هست، یعنی من نمی‌فهمم رو تقسیماتشون کدام روزا هست، کدام روز میرن کدام روز میان، ایره من نمیدونم. بر صورت یک سلسله تغییرات ممکن در خود سالنگ ها، در قسمت هایی که یک سلسله مشکلات های خود داشت، راه مشکل داشت، کند و کپرک بیشتر بودم تو اصطلاح وطنی براتون بگویم. حال چه رقم هست، رفت آمد موترها در کل چه رقم هست و همچنان از همینجا به بعد قصه و داستان ما شروع خواهد شد این تامو سر سالنگا و از اون به بعد تا مزار بخیر. شما بیاین امرای من صحبت های اکثر کسا را می داشته باشیم. السلام علیکم، چی حال دارین؟ خیر و خیریتی است؟ بخیر هستین؟ شعر مبارکتان طرف کامera دور بتین که می بینندام خودتان هم میبینن. نام مبارکتون؟ عبدالحلیم. شما معاون هستین در اینجا؟ عمر جنایی. ماشاءالله. خوب هستین ان شاء الله؟ الحمدلله. خیر و خیریتی هست؟ زنده باشین. سلامت. چطور است کتی سردی چطور هستی؟ والا الحمدلله شکر دیگه، هوای سردی و گرمی خوی خود کم کم واره میکنه. امی سر آدمای خشک تاثیر نمیکنه و قدر لاغر مثل مواری. ما خودم شمالی کلان شدیم دیگه، هوای سردان تیر کردیم و هوای گرمام. به شما دیگه جای عادتی شده این عادت شده. این گپ خو است. ما که عادت نداریم شاید بر ما سخت تمام شود، برای این مردم بسیار عادی هستن. حال که هوا فکر کنم کم کم رو به سردی روان هستیم دیگه. اینجا امکانات و بعضی چیزا دارین که به خاطر گرم نگاه کردن خودتان سربازایی که در اینجا هستن؟ امکانات دیگه نمیره که میبینین همینقدر امکانات داریم. چطور از فعلا وضعیت سالنگ؟ والا وضعیت خیلی امنیت است، از امنیت خود 100% اطمینان است ان شاء الله. دیگه آرام میشه، کدام گپ نیست مشکلات. همین رفت آمد موترا نسبت به وقتا کم نشده؟ رفت آمد چطور کم شده؟ خود از سرک کار شروع است. از بودمی کم شده که کار است بالا. خب تو تقسیم اوقات دارن که یک روز رفت یک روز آمد؟ با موترای کلان است یا با موترای خرد؟ با موترای خرد به نظرم یک روزی این طرف است یک روز اون طرف. موترای کلان خود از روی قربان میره. از روی قربان میره. فقط موترای خرد است. نوبت است. امروز من نمیفهم که نوبت از این طرف است یا از اون طرف. امروز ما خودمون نمیفهمیم که از کدام طرف هستی. با پارچه والا معلومات میشه. کسی که پارچه میده. با پارچه والا. کسی که پارچه میده با معلوماتی است که کدام طرف میره. ما کت بیننده وعده کردیم که بخیر تا مزار گفتیم مرا یاری بکنین. نیت داریم که بخیر تا سر سالنگا و تا مزار که میریم در مسیر. سر ولنگ ساحه ما امنیت است. هر خدمتی بود فقط بر ما امر کنید. قربانتان بخیر و سلامت باشین. خداوند شما را نگاه بکنه در هوای سرد. با گفتم من میال تا شدم بچه فیلم وری آستینو هم بر زدیم که گوشم کرسی مرا میپوشید میگه احساس میکنم هوا سرد شده میره دیگه. هرچی بالا بریم. نه بالا هوا سرد شده میره. از این بالا که میری سرد شده. تونل خیلی سرد است. تونل خود در گرمی سرد است. ولی خب برف است سر تونل. خب چقدر دیر است که اینجا هستی خودت؟
تقریبا یک 3 ماه شده آمدم. پیش در ولسوالی سیاگرد آمر جنایی بودم. حالی در اینجا هستم آمر جنایی. ولسوالی سیاگرد غربند. طرف غربند که غربند است. است. او طرف گرم است. درجه یک است. او خوب است گرم است. این طرفا دیگه دی 3 ماه عادت کردیم. عادت کردین دیگه. وطن است دیگه. هر جایی که باشه هنوز یخیایش نکشیدی. مشکل نداره. ما را که در نقطه رایی کنه ما نیت ما خدمت است. میفهمم. بازی بچه‌ها یگان دفعه نمیگن که این آمدی عامر صاحب که باش یخیار هم الحمدلله کلشان خوب مردم است. به خیر و سلامت باشین. بسیار تشکر. قربانتان. بخیر باشین. بینندگان نازنین، ولسوالی سالنگ یا دروازه‌ای که به طرف سالنگ میریم از اینجا به بعد شروع میشه. همه ما شما وطندارایی که دور از وطن هستن، کسایی که در داخل افغانستان هستن، هر لحظه از صفحه از طریق صفحات مجازی تعقیب میکنن، از طریق بعضی یوتیوب چینل ها. اکثر اوقات اگر همکارا از تلویزیون میان در اینجا برنامه را تعقیب میکنن تا در مورد آبادی خود شورای سالنگا ببینن و از هر نقطه‌ای که آباد باشه که موتر به مدل جمع تا اونمون جبره، اما تو به اصطلاح وطنی بگویم کیف کرده تا مواخرای سالنگا برای بازیگم از امیتا. ما امید داریم که بخیر سرکا از امو ابتدا تا اونموجا را پخته شوه که در اینجا می رقم بیایی امو چکر زدن، امو تفریح کردن، 4 اطراف دیدن هم کیف دیگه خود خواهد داشت. به هر صورت زیاد پر حرفی نمی کنم، سفر ما ادامه داره. شما ما را تا پایان هم بیننده باشین. بیننده خوب تلویزیون آریانا، از ابتدا که ما آمدیم نو که به ولسوالی سالنگ داخل شدیم هم تصویر داشتیم. زمانی که می آمدیم در مسیر راه ها تصویرها را شما دیدین تا بالاخره از همین تونل بزرگتری که راه است که به خیر مبرای به طرف سر سالنگ. اینجا جای است که یخترین منطقه هست. در هر فصلی که بیاین در اینجا هوا یخ می باشه. به هر صورت اونو سرک اگر متوجه هستین بیننده عزیز تصویر میبینینش، او سرکی است که کار روی از اون جریان داره، او طرف هم کار جریان داره و امی جریان کار به خاطر از اینکه طرف کار جریان داره باز یک سرک فرعی ساختن که از این را موترهای خرد البته رفت و آمد میکنن، موترهای بزرگ از این مسیر اجازه نمیدن. بر صورت من دوست دارم خب گفتم شما کتمه از کابل تا مزار باشین، قصای خودمانی وطندارا را می داشته باشیم. ما در این جمع رفیقا و دوستا را دیدیم تصویر سر میشه که کتینا عکس میگرفتن. ما گفتیم که یک عکس میگیرم بیای خیمه برنامه بگیرم، این رقم خوب میشه که کت عکس از اینا یک خاطره دیگه هم بسازیم. تصویر سر میشه رازی دل ترازی بیا این طرف بیا. اینی وطندار بام چی میگن مسافر از چی میگن از دور کشورهای دورتر کم چند مدتی که دق بشوی کمی 10 روز از وطن دور باشی زور آدم به کفیدن میایه. وای به حال او کسایی که خیلی هم دور هستن از وطن و از مدت‌های طولانی میشه که به این محل و منطقه و به این طبیعت و به این طرفان آمدن. به هر صورت ما همیشه گفتیم هیچ جای وطن خود آدم نمیشه. شاید بیشتر شمایی که دور از کشور هستین این گپ مرا درست‌تر درک بکنین. ما هم یک چند وقتی که دور از وطن بودم راستیم دلتنگ شده بودم. ای که در وطن خودت میباشی آزاد میگردی، اینم میگی که نمی خاک از ما هست. این دیگه کلان چی میگن
جرأت میته و افتخار میته بر ما. به هر صورت جور خواستین ان شکر فضل. خیر و خیریتی است. بخیر باشین، زنده باشین. از کجا آمدین؟ کجا بخیر؟ ما از دبی اومدم، گفتم باش بریم که یک چند وقتی در افغانستان تفریح شو و دوباره پس. ماشاءالله کاروبار دبی است؟ بله. خوب. اول از کابل آمدین؟ بله. خانه کابل است یا سمتای مزار است؟ مزار است. ماشاءالله. کابل چکر رفته بودین؟ نه از دبی اومدم کابل، از کابل هم دیگه بخیر طرف مزار است. من فکر میکنم راه را بسته کردیم. یا کمی که راه را باید ایلا بکنیم. بیاین این طرف، بیاین این طرف، بیاین. من همین راه را باید باز بکنم چون اکثر موترایی که اونجا کار میکنن باید اون طرف مزاحمت بر از اینا نبکنیم. چند مدت میشه گفتین آمدین؟ تقریبا امروز است. امروز صبح کی اومدیم؟ از او طرفا. بله. خب نه آمدین. بله. یعنی از کابل آمدین، از کابل بخیر طرف خانه میرین. بله. تا هنوز فامیلا رو هم ندیدین. نه. آها. مانده نباشین. من مجبور باید تا شوم. بیاین با این بریم خیر کسایی. من مزاحمت به مسیر راه نکنم. اینجا. خب حالا که نشه گمش که کدام تای ما نفتیم دم و پایین. چی شده می وطن داره ما؟ یخش زد؟ رازه تاسو دلتا رازه. برای شما گوشه که یکم خیره. جوړې خیرتی دی ستړی مشه کوم ځای نه راغلی چیرته خیر رواني بغلان ته روان یم بغلان کور بغلان کې دی بغلان کې د کابل کې څه کاروبار موټروان یم خپل همدغه بغلان کابل چلیږي او ماشاءالله نو تاسو پوخ ډرایور یې او ولا بس څنګه یاره تاسو نه خو بس سخت ګلی لرو مونږ څنګه ګلی لري تاسو چې کله د لاین ته ځئ کنه څراغونه مې ډېر روښانه وي فول ځئ اکثر کسان چې لیډونه لږ ضعیفه وي نو هغه بیچارهګان څه وکړي موږ ساده موټر دی بس ساده چراغونه هم لګولي په همدغه ساده او زور ازو موږ له خلکو نه خپل هغه کوو ښه ستړی مشه مهرباني چې لاره بندیږي مهرباني ډېره مننه تاسو ټول ستړی مشه مهرباني بیننده‌های خوب زیاد پرحرفی نمی‌کنم این سرک فرعی هست شاید شمایی که طرفای سالنگان آمدین به این سرک‌ها و قدر توجه نکردین هر مسیری که جایی که کار تونل سالنگا و سرک‌های شارای سالنگ جریان داره یک سرک فرعی دیگه این ساختن تا که ازدحام نشه و مردم هم کارشان بند نفته زمانی که نو کار سالنگا را شروع کرد دو راه بود یک راه شیبر بود یک هم راه خاواک بود که یکی از خطرناکترین راه بود ما از مزار به طرف کابل که می رفتیم امروز بدبختانه مسیری را بسته بود از راه خاواک رفتیم موتر لغشیده بالاخره به یک نقطه جای خود رساندیم که امن احساس کردیم خدا به هر صورت موترها زیاد است من اگر زیاد صحبت های مدیجه کنم 5 دقیقه مسافر تا بکنم باز تیله شروع میشه باید بریم شما هم باشین همراه ما میریم در موتر به خیر حرکت میکنیم تا مزار که به خیر رسیدیم قصای خودمانی زیاد خود داشتیم شما چند تصویر داشته باشین از اینجا